بینندگان محترم، من خدمت شما عزیزان هستم. اگر کسی میخواد ایراد بگیره، اشکالی بگیره، حرفی بزنه. سلام علیکم عزیز، بفرما. سلام علیکم آقای اللهیاری، خسته نباشید. زنده باشی، ممنون. سلام باشید آقای اللهیاری. من خواستم یه دو کلمه بگم بعدم قطع کنم در از تلویزیون جواب شما میشنوم. اولی که من اگر کسی در شما انتقاد میکنه، هیچ وقت دشمن شما نیست آقای اللهیاری که بخواد مثلا دشمنی بکنه با شما، فقط انتقاد میکنه. من انتقادم به شما اینه که من میدونید من یکی از دوستدارای شما، همیشه به شما زنگ میزنم و شما رو خیلی دوست دارم. بابت اینکه راوی روایت هستی و روایت اهل بیت معنا میکنید و به دست مردم میرسونید. اما من سوالم از شما این آقای اللهیاری، ببینید الان تا چند وقت پیش تا حدود یه سال پیش این بحثا نبود آقای اللهیاری. شما حتی وقتی کسی به شما زنگ میزد و میگفت که مثلا آقای اللهیاری ما شما قبول داریم در حد که یه مرجع ما باشه، و شما گفتید که والا من در فکرش هستم اما زیاد تمایل ندارم، الان دارم نمیتونم. من گفتم چطور شد که آقای اللهیاری شما یک بار زدی گفتی اصلا کسی ما تقلید نداریم، اگر خواستید تقلید کنن اینا فقط رجوع کنن برای روایت، تعلیم روایات و روایت یاد بگیرن. ببین آقای اللهیاری، من نوعی که الان از مثلا ایران بودم در چیزی حالا گوش کن حالا گوش کن جانم، من حرف شما رو فهمیدم، جوابتو گوش کن. میگه شما سابق مثلا بر مراجع شما خورده نمیگرفتی و شما پرسیدن که شما مرجع تقلید بشو، شما گفتی من در این فکر هستم که من مرجع بشم. ببین اولین یادت باشه که آدم نمیتواند در یک زمان هم با دجالیه بجنگه، هم با امویه بجنگه، هم با وهابیت بجنگه و هم با این علمای سنتی بجنگه. این امکانش نداره، امکانش وجود نداره و اصلا زمان هم فرصت نمیدهد که شما مثلا در یک زمان تمام ادله را برای همگی بیان بکنید. شما شاید قدرتش را دارید که در یک سخنرانی یا در 5 سخنرانی همگی را خرد و له بکنید. من این قدرت را ندارم. اگر میخوام درباره عمر صحبت بکنم باید درباره عمر صحبت بکنم، درباره عثمان میخوام صحبت کنم باید بیشم 2 هفته درباره عثمان صحبت کنم، درباره عایشه میخوام صحبت کنم 1 ماه باید بیشم درباره عایشه صحبت کنم، درباره ولایت فقیه میخوام صحبت کنم باید 2 ماه بیشم ولایت فقیه را ابطال بکنم، خوب له بکنم، بعد برم به مسئله دیگر. متوجه هستید؟ لذا این شما که شما از اول چرا مثلا از اول شما این به این معنا نیست که اگر من در یک مسئله از اول سکوت کردم به معناش این بوده که من حتما اون را خیلی دوست داشتم. این اولا. و ثانیا این که اگر شما فکر میکنید که به من پیشنهاد شده که من مرجع تقلید بشم، من گفتم که من در فکرش هستم ان شاء الله. همچین چیزی من نگفتم. همیشه که به من گفته شده من گفتم من دوست دارم در خدمت بیان احکام باشم. الانم خیلی دوست دارم. این چیزی هست که اگر من بتونم احکام را بیان بکنم برای مردم از روی حدیث و روایت، همون سابقا من میگفتم. اگر شما یادتان باشه اگر من روز فقه بگویم من مثل فقه مصطلح نمیگویم، من روایت را محور قرار میدم، حدیث را محور قرار میدم، حدیث را شرح میدم براش. این را سابقا من گفتم. و این را اگر شما فکر کردید که من راغب در مشروعیت و تقلید مصطلح بودم، همچین چیزی نبوده عزیز من. ثالثاً بینه حالا عزیز من شما این توقع را نداشته باش که من همه چیز را از اول باید میدانستم. این هم شما توقع نداشته باش. منم یک شیعی بودم و هستم مثل شما. منم در خانواده‌ای بودم که همه اینها مقلد آقای خویی بودن و از روز اول که ما دیده به جهان گشودیم از ما به ما یاد دادن که شما مذهب از کی داری؟ از امام جعفر صادق علیه السلام. مقلد کیستی؟ مقلد آقای خویی. ما کوچیک بودیم به ما یاد داده بودن که اگه بپرسن مقلد کیست؟ مقلد آقای خویی. درسته؟ حوزه هم که رفتیم درس خواندیم همین اینا اینقدر ببینید عزیزان من اینقدر اینا بحث تقلید و مرجعیت را و وجوب تقلید را مسلم مطرح می‌کردن که من پیش خودم فکر می‌کردم که حتما این دلایلش خیلی محکمه و که اصلا من دارم دقت بکنم تدبر بکنم شاید لزومی نباشه، چون این اساتید، این همه مصنفین، این همه سخنران‌ها، این همه بزرگان این مبحث اینقدر محکم مطرح میکنن که مکلف یا مجتهد باشد یا محتاط باشد یا تقلید بکند، یعنی برای مجتهد عمل بکنید. رأی مجتهد مبرئ الذمه است. خب منم عزیز منم فکر میکردم که این واقعا همچین محکمه. تا خیلی وقت من این چین فکر میکردم. حالا کی شروع شد که من این مسئله رو زیر سوال ببرم؟ شاید مثلا چند سال پیش بوده، چند سال پیش، حالا دقیق یادش نیست، که زیاد التفات کردن و توجه هم شد که اینا که میگن مبرئ الذمه هست، تقلید این در کجا؟ آخر چطور کلام غیر معصوم علیه السلام؟
چطور کلام غیر معصوم علیه السلام آدم باید واجب الاتباع باشد؟ ما نمیدانیم اون راست میگه راست نمیگه، خطا کرده یا نکرده. این که منافات دارد با این سوال ها در ذهن من بود، اما من این چنین که بیام مفصل مطرح بکنم فرصتش نبود، چون مسائل خیلی دیگر اینجا بود باید مطرح میکردم. ولایت فقیه بود، انقلاب بود، بحث با عمری ها بود، تحریف قرآن بود، خیلی مسائل دیگر و الانم خیلی مسائل مهم دیگر هست که من مانده اونا رو طرح بکنم. یکی اون بود و دیگر اینم که فرصت نشده بود عزیز من، حقیقتش اینه فرصت نشده بود که من خودم این ادله را با دقت بررسی بکنم. الان الحمدلله ادله فرصت شده. منم شما از من توقع نداشته باشید که من همه چیز را از شکم مادر میدانستم. جان من یک شیعه گناهکارم، من حجت خدا نیستم که همه چیز را از شکم مادر من بدانم. من باید همون شب مطالعه بکنم که فردا بیام اینجا برای شما منبر بروم. علم من به اندازه مطالعه دیروز من و دیشب من و امصبح من هست، ولی من اگر و کتب مراجعه بکنم مطلب بلدم، اگر مطالعه نکنم بلد نیستم. آقای خویی من چنین بوده، مرحوم آخوند خراسانی من چنین بوده. مرحوم آخوند وقتی که درس میرفت ما از اساتید شنیده بودیم که ایشان روز پنجشنبه و جمعه که در حوزه علمی نجف تعطیل بود، روز دوشنبه که میآمد شاگردها که اشکال میگرفتن، آخوند میگفت که روز دوشنبه شما بر من غالب هستید، یعنی 2 روز من درس نگفتم، لذا شما یک کمی علم من یک کمی مثلا زنگ گرفته، غبار گرفته. روز دوشنبه شما بر من غالبه، اما روز سه‌شنبه چون روز دوشنبه درس میگفت، سه‌شنبه درس میگفت، دیگر کسی نمیدانست برای ایشان اشکال بگیره تا روز پنجشنبه. بعد روز دوشنبه باز میگفت 2 روز چون تعطیل شده درس و بحث نبوده، من یک کمی علم من زنگ گرفته. عزیزان من، ما علم چی نیست، علم لدنی که نیست که من حقیر شما توقع داشته باشید که من تمام چیز را شکم مادر بلد باشم، از اول همه چیز من بلد باشم، که شما میگید چرا شما 5 سال پیش این حرفو نگفتی. جان من خیلی از مطالب را 5 سال پیش نمیدانستم. من خیلی از مطالب را مثلا شاید 2 سال پیش نمیدانستم. این آدم که مطلبی را که سابق نمیدانست الان میداند بیان بکند، در این عیبی نیست. جان من، شما توقع نباید، این اشکال نیست. شما عزیزان اگر اشکال دارید، اشکال بر من نگیرید، اشکال شخصی در شخص من که شما چرا این کار را این کردی، این کار را این کار کردی. چون من اعتراف میکنم من ناقصم، من اعتراف میکنم که من گناهکارم، من اعتراف میکنم که من هیچ کاریم. شما اگر میخواید ثابت بکنید که شما آقای اللهیری نمیفهمی، من اصلا لزومی نداره شما این اشکال را مطرح بکنی، ایراد بگیری. من اعتراف میکنم، میگم اعلان میکنم من نمیدانم. شما اگر میخواید تقلید را ثابت بکنی، اونو باید از قرآن و حدیث ثابت بکنی. اون چیز را که قرآن و حدیث گفته اون صحیحه، اون صحیح. شما به اینجا ایراد بکنید که شما مثلا اینجا اینطوری گفتی. اشکال بر شخص من، این اصلا من اینجا مطرح نیستم. اشکال بر شخص من که شخص کاملا درسته وارده. اشکال بر مطالبه که من بیان میکنم، اگر مردی بر اون مطالب اشکال بگیره.